میگن دیو زده پیشش آوردن یعنی بیمار آوردن، چون تصور میکردن ریشه بیماری بودن دیو تو بدنه. حالا اون سوال بماند و اون اوکیژن اون مثاله بماند که حالا ازش خواهیم توضیح بده، اما داره ادبیات رو اول توضیح میده. وقتی میگن دیو زده، الان داریم میگه بالاترش رو بخونیم میگن به خانه پتروس زن مادر زن اون رو دید که تب کرده و داره راجع به شفا حرف میزنه تو این باب، شفای بیمارها، ولی خب بیمارها رو همش با دیو زده خطاب کرده چون تصورشون این بوده کسی که دیو داره مریض. And we'll think a bit later of why the Bible or why Jesus spoke when Jesus knew that all the people were ill, but he did cast out demons, and we'll look at it in a little bit in a few moments why the Bible speaks about it in that way. و دلیلش رو میگه الان تو چند دقیقه بعدی بهتون میگم که چرا کتاب مقدس اینجوری داره بیان میکنه. But verse 17, I find this helpful as well. Verse 17 it says that it might be, if we read that verse again, that verse. آیه 17 رو دوباره بخونید. تا بدین سان پیشگویی اشیای نبی به حقیقت بپیوندد که او ضعف‌های ما را برگرفته و بیماری‌های ما را هم کرد. So what it was saying, that people who apparently were possessed with demons, it says what it means is that they had an illness, because it says what Jesus did was he healed their infirmities. و اگه آیه 17 هم بخونید همین در واقع معادلمون جوش میخوره که اگر بیماران رو دیو زدگان قرار بدیم، اشیا هم درست میگفت و بیماری های ما رو هم کرد. یعنی وقتی دیو می آورده بیرون یعنی شفا میداد، یعنی بیماری رو عفو میداد. And if we turn to Isaiah 53, this Jesus in healing the people here, he was fulfilling the words in Isaiah 53. و این شفا دادن های مسیح و این گونه با این ادبیات و هر کاری که میکرده تو اشعیا 53 اومده، یعنی نقل قولی که تو متی دارید میخونید همون اشعیا 53 948. So Isaiah 53 and verse 4. آیه 4. عجله نکن. حال آنکه رنج‌های ما بود که او بر خود گرفت و دردهای ما بود که او حمل کرد، اما ما او را از جانب خدا مجروح و از دست او مصدوم و مبتلا پنداشتیم. مرسی. Yeah, I think I may have had the wrong verse. Yes, please. I'm just looking what verse it should be. G cited from. Oh no, it is this one. Yeah. He's healed our iniquities or healed our infirmities. So it's a fulfillment of that. So what we're trying to say from the Bible, we'll look at some other examples, but when it speaks about people being possessed with demons, these demons don't exist, but what it's talking about is healing illnesses. چیزی که حرف همینه. وقتی کتاب داره میگه دیو زده بشه بودن، این دیوی وجود نداشته. منظور از دیو زدگان کسانی بودن که دچار یه بیماری هایی بودن. If we look at Luke chapter 9, the Gospel of Luke chapter 9. لوقا 9 1349. اینا عادتش میگه که تو مریضی هم بر اثر خدا میشن. اصلا کلا این آدم مریض. They believe that the illnesses comes. The reason of illnesses was sin. Right. No, there's no reason. It wasn't. Jesus in one place said to a man who was ill, he said it's not anybody who's sinned, but it's just an illness. All of us have illnesses, and it's not. How about Jewish people and Pharisees said it? Yeah, the Pharisees they did believe that. Yes, the Pharisees did مسیح believe. در واقع اینو میدید که دارن تعلیم اشتباه میدن و بهشون خورونده بودن که شما گناه کردید که دیو درونتون رفته و به خاطر گناهتون این مریضی دچار شد. ولی خب جزام به گناه ربطی نداشته است. یا علیل بودن، لنگ بودن، همه اینا رو میگفتن به خاطر گناهانتون. ولی خب نه، مسیح اومد گفت به خاطر گناه نیست. Yes, so if we just look at Luke 9 verse 42. آیه 42.
And this is speaking about a boy who really just had fits. He was epileptic. راجع به کسی که تشنجش He suffered from epilepsy. But this, so if we just actually read from verse 40, we may as از well. 40 بخونید. به شاگردانت التماس کردم که از او بیرونش کنند اما نتوانستم. عیسی پاسخ داد ای نسل بی ایمان و منحرف تا به کی با شما باشم و تحملتان کنم پسرت را اینجا بیاور. در همان هنگام که پسر می آمد دیو او را بر زمین زد و به تشنج افکند، اما عیسی بر آن روح پلید نهیب زد و پسر را شفا داد و به پدرش سپرد. مردم همگی از بزرگی خدا در حیرت افتادند. مرسی. Yeah, so بخون. در آن حال که همگان از کارهای عیسی در شگفت بودند او به شاگردان خود گفت به آنچه میخواهم به شما بگویم به دقت گوش بسپارید. پسر انسان به دست مردم تسلیم خواهد شد. کافیه مرسی. yeah, so it's obvious when you look at this what the boy had was an illness, and so when we read in the New Testament of them being possessed with devils, possessed with a demon, it just means that they had an illness. And when it says Jesus rebuked the illness, rebuked the devil, he was just healing them from their illness. That's the way the Bible was used. There's reasons why that was, and we'll think of that, but it's to do with illness. این ادبیات کتاب مقدسه دیگه. الان از آیه بالاش بخونید میگه جمعی انبوه با عیسی دیدند آنگاه مردی از میان جمعیت استاد به تو التماس می‌کنم نظر لطفی بر پسر من بیفکنی زیرا تنها فرزندم است. روحی ناگهان او را میگیرد و از دم نعره برمیکشد. این مریضی داشته، تشنج میکرده، قش میکرده، این خیال میکردن کار روحه و اینکه مسیح میگن نهیب میزده، تشر میزده، روح بیرون برو، یعنی فقط شفا میداده، هیچ چیزی ازش بیرون نمیرفت. So if we turn to Matthew 17, the same incident's recorded in Matthew chapter 17, the very same healing of this boy. There's a این different شفای این account. بچه رو همین با یه ذره تفاوت و جزئیات تو متی 17 هم گفته. 1270. So, yes, so Matthew 17. Verse 18. Yeah, verse 15. Matthew 17 verse 15, yeah. نوبت آره بخون. سرورم بر پسر من رحم کن. او سر دارد و سخت رنج میکشد. اغلب در آتش و در آب میافتد. So there it says he was, he was ill. He suffered from fits, from epileptic fits. He was a lunatic, it says in my version, but he had mental illness. So it's obvious that when it's speaking the same incident as we read in Luke, it's speaking about people who had illnesses. همین پسره، همون موضوع، همون اوکیژن و همون موقعیته. ولی اینجا دیگه نمی اومده بگه، نه اونجا اومده گفته مسیح بیا به داد بچه‌م برس، یه دیوی میگیره میکوبه زمین. اینجا داره میگه بیا به داد بچه‌م برس، صرع داره. یعنی همون بیماریه داشته. حالا به اون ادبیات بیان میکردن که قرار شد درون بگه که چرا با این ادبیات کتاب مقدس حرف زد. So just one more example. If you turn to Mark chapter 5. یه دونه دیگه مثالم بررسی کنیم. مرقس باب 5 1306. So this is the incident of, I think, that you were speaking about, yes. And I wasn't going to look, because of time, not going to look at this in a lot of detail, but this man, when you read the first few verses of Mark chapter 5, do we have to, is it better reading it, or can it probably is, or can I explain it and you translate it, or yeah? Oh, yeah. So Mark chapter 5, what we've got is Jesus crosses across on the boat and comes to this place. و چیزی که اینجا داریم دیگه گفتم نخونیم که دیگه زودتر جمع شه. مسیح میاد با قایق وارد اون بر رودخونه میشه. And there's a man who has an unclean spirit or a demon, which is the same thing.
یا کسایی میان که میگن روح پلید دارن یا همون دیو دارن، اما یکیه دیگه، هیچ فرقی نداره. And again, it's obvious he had an illness. It's, you know, we know of probably the people in the world, always been people who have some sort of madness, and this person was hurting himself. And no one could go near him. He was tied in chains. They tied him in chains, and he broke away from them. He had great strength, and we know that's what happens when some people have these mental illnesses. They can do that. این هم هیچ فرقی با موقعیت‌های دیگه نداره. حالا جزام بوده، سر بوده، اینا هم دیوونه ندید. خودشو میزده زنجیری. میگم قدیم گفتیم یار دیوونه زنجیریه، با زنجیر میبستن یارو. دیوونه بوده دیگه، خلو چه جنون داشته. So people were frightened of him, and he hurt himself as well. He was hurting himself. و همه میترسن ازش چون خودش هم میزده. ولی خب خیال میکردن روحی درونشه، یعنی روح پلید درونشه، یعنی منظور بیماریه، چون تا الان اینو گفتیم که منظوریم. So then Jesus heals him, and we won't look at the healing. We can maybe think about that afterwards, but this is when it says Jesus sends the demons into the pigs, and we could read that, well, there are literal demons, but I think it's to do with helping the man to understand as well that he could help him to see that he was fully healed. That could be one of the reasons why this یکی از دلایلی که اینجا اینجوری نوشته شده و مسیح این کارو کرده، خواسته، میگه یکی از دلایل اینه که خواسته به همه خیلی واضح نشون بده که کامل اینا شفا گرفت. یعنی دیگه این درونشون نیست، خیال نکنین آدم‌ها روح پلید دارن. So a very important verse is to see what the end result is, because that helps us to understand what was wrong with him. Because if we read verse 15, آیه 15 رو بخونید. آنها نزد عیسی آمدند و چون دیدند آن مرد دیو زده که بیشتر گرفتار لژیون بود اکنون جامه به تن کرده و آخر در آنجا نشسته است، وحشت کردند. لسانی که آره. yeah. So the important part is with him being healed. What it says at the end, it says that he was clothed and in his right mind. So it says he was healed of his madness. That the result of everything was that he was no longer mad. Jesus has healed him of his mental illness, and the result is he's in his right mind. I.e., before, in other words, before he was healed, he had some sort of mental illness that made, he was mad. He hurt himself. اگر میگه اون یه تیکر ول کنیم و به ته برسیم، به همین آیه رو بخونیم، نتیجه این اتفاق شده که اومدن دیدن این آدم که لژیون بوده، دیوونه بوده، الان سالم نشسته. پس یه مریضی داشته، الان سالم شده. یعنی میشه نتیجه گیری کرد که اون دیوها چیزی جز بیماری نبود. So what we're really saying, you can look at more examples, but all of the time when we look at people being possessed with demons, what the Bible is showing to us is that they weren't literal demons, because we know literal demons don't exist. They're just speaking about people being ill. It speaks about this madman who had mental illness. It speaks about people being blind, being dumb, as having demons, but it's just the way the Bible explains that they had an illness, and Jesus, in casting out the demons, it was really just healing the person from their illness. و همش هم این داره از شفا دادن صحبت میکنه. اگه دیو واقعی وجود داشت به عنوان موجود که نمیشد اسم شفا دادن رو کار مسیح بذاری. و روشیه که کتاب مقدس استفاده کرده برای بیان یک نفر، برای تشریح یک نفر که مریضی داره، میگفتن دیو زده. حالا به احتمال زیاد علتش این بوده که اون موقع فریسیان و صدوقیان به اونا خورونده بودن که شما دیو دارید به خاطر گناهتون، و همینطوری هم کتاب مقدس عنوان کرده. ولی دیو زده یعنی بیمار، چیزی جزئی بیماری نبود. اینجا داره صریحاً میگه که ارواح از عیسی خواهش کردن. چرا 8 تا 14 رو ایشون توضیح نمیده؟ آیه 8 تا 14 رو چه توضیح میده؟ They are just از 8 تا بخونید تا 14. emphasizing particularly on verse 12. Yeah. نه خب گله خوکان میگه. آره دیگه 12 دیگه ارواح گله خوکان اونو توضیح چرا نمیده؟ نورمال شدن و رفتن چیز اصلا About verse 12. That Yeah. these demons Yeah. speak with Jesus. But yeah, I think that's the man speaking
because in his madness he would speak to, because it's just accepting that there's no demons that exist. And we'll think about that now because البته هرچند باید به اصل یونانی کتابم برگردیم ببینیم چه جوری نوشته شده، ترجمه دست به دست اومده فارسی شده، ولی خودش الان معتقده که همون مرد بوده که صحبت میکرد با حالت جنون و دیوتوری مثلا از مسیح میخواسته. But one thing we can see that every incident where Jesus healed, and it says the person was possessed with a demon, and then Jesus cast it out. It's talking about somebody who's healed from their disease, and we know modern medicine. We know if someone's got a certain condition like epilepsy, they throw, drugs can help, and also with all different things, we know medicine can help. Modern medicine, because of man's inventions, that can not cure things but can help. We know what the situation is. چیزی که تو همه این موقعیت‌ها و اتفاقا بوده در نهایت شفای یک بیمار بوده. حالا جدا از این جزئیاتی که توی سریاش هست، اون موقع مثل الان که بیماری به هر حال دارو هست و دوا درمان میکنن، اون موقع هم شفا میداده مسیح از مریضی و فقط بحث مریضی بوده. حالا این ادبیات این وسط چی میگه؟ شاید همون قسمت‌های کتابی که اصلا So I was going to try and answer the question, or ask it, why does the Bible describe healing in this way? Because we might think, well, it's confusing, but I'm going to try and answer the question, why does the Bible... من میخوام تلاش کنم جواب این سوال بدم که چرا کتاب مقدس اینجوری حالا بیان کرد. میگفت آقا یارو بیمار بود دیگه. این پای دیو چرا وسط کشید؟ So one of the reasons why the Bible could use this is because some people at that time may have believed, because of all the different the Grecian, they were affected by the Greeks and some pagan beliefs. So one of the reasons could be that because Jesus didn't believe in demons, because Jesus knew that the evil that we do comes from our own heart, that he said what proceeds from our heart brings forth all evil things. So Jesus didn't believe in the existence of demons. So why is it presented in this way? و همون یه ذره توضیح این سوال بود در واقع، چون مسیح که خودش باور نداشت به وجود دیو خارجی، پس چرا خودش هم داره اینجوری حرف میزنه و چرا کتاب مقدس داره اینطور حرف میزنه؟ One reason could be for the benefit of the people he was healing. Some of the people, because of superstition, may have believed that they had it, and people around may have believed, oh, that madman, they wouldn't understand, he must be possessed with something. So maybe it was Jesus helping the person who's being healed to see that they were fully healed, that whatever they thought was possessing them had gone. یکی از دلایلش میتونه باشه که البته اینو من خودم تا حدودی قبول میکنم. کتاب چند هزار سال پیش، 2000 سال اون موقع اوج خرافات بود. در حد فهمشون باشه. یه جایی مثل جلیل برید بخونید، شمال اسرائیل وحشتناک خرافات بوده. اصلا یه تدریسایی میکردن چرت و پرت، به اون قبولم میکردن و مسیح میده انقدر اینا خرافاتیه، خود مریض خیال میکنه دیو درونشه، بذار منم همینجوری بهش شفا بدم، باورش چه که شفا پیدا کرده. اگه من بیام با اینم کل کنم بگم بابا تو مریضی، دیو 3 ساعت بعد بشینم اول اینو به این حالی کنم. گفت آقا تو خیال میکنی دیو داری، باشه دیوت رفت بیرون خوب شدی، ولی قبول کن خوب شدی. اینجوری صحبت میکرد. واسه این مثلا خوکا رو میفرستاد تو خوکا، من واسه ببینن مثلا یه حالت اینطوری که آقا بگه بابا دیو بود بیا رفت تو خوکا. در واقع چیزی نرفته تو خوکا، فقط مسیح حکم کرده از سمت خدا که خوکا اون حرکت رو بکنن، بعد به اونا بگه دیدید دیوتون رفت تو خوک. Just another reason, which I think, I don't know, I prefer this, it could have been part of the language of the day, like without necessarily involving someone believing that there is demons. It could be part of the language of the day, and it's like if we say someone's a lunatic, what we're saying is that they're ill because they're moonstruck. That's what lunatic means. They're moonstruck. So we're saying that
that they're controlled by the moon, which we wouldn't mean that. Does that make sense? یه دلیلش هم تقریبا تو دل همون دلیل اولیه است. ادبیات اون موقع اینجوری بوده. مثلا اینکه بیای مثلا یه آدمی که میاد بیماری از طریق ماه گرفتگی براش میفته و حالا یه سریش باز مثلا میگن تو تحت کنترل ماهی و فلان، یه سری ادبیات‌ها جا افتاده بوده اون زمان و یه مریض رو اصلا اونجوری بیانش میکردن، اونجوری حرف میزدن راجبش. So we do use that language. Let's say when Mason plays football, sometimes you might say he's playing like a man possessed because he's running about all over. Does that make sense? I might say, oh Mason, look at him, he's playing like a man possessed, i.e. he's got lots more energy than anyone else. Or مثلا میگه مثلا فوتبال رو داره مثال میزنه، خودشون مثلا تو ادبیات خودشون دارن میگن این طرف خدای فوتباله، مالک فوتباله. این هم اینجوری بوده، میگفتن دیوها مالک تو شده، دیو زده شدی. یه همچین حالتی ادبیات رو داره میگه که مثلا با این ادبیات کم کم جا افتاد. It's a figure of speech like in this country. I don't know if you. There's a word like probably everywhere like enchanted, as if someone's enchanting and almost, you know, takes over your mind because just it's a bit like being possessed, I suppose, liking something so much that you're enchanted with it. It's like a spell over you or things like that. بعد یه سری ادبیات‌ها مثلا این که میگن طرف یه چیزو میگن طرف خیلی علاقه داره بهش، میگن بابا طرف غرق فلان چیزه. ادبیات تلویحی دیگه به مرور تو جامعه جا افتاد. میگم آقا میسن مثلا اونایی که مثلا دیو زده میشن دیو میکشونشون داخل کوه یا داخل صحرا الان یعنی یا اون موقع زمان مسیح؟ الان من یه فامیل داشتم اینجوری شد. قبول ندارن اینا، میگن بیماریه باز. مثلا من یه بار که من تنهایی دیدمش مثلا باش صحبت کردم گفتم این جریان چی و فلان، میگه مثلا نصف شب یه چیزی میاد پشت در صدا میزنه، حالا هر چیزی، میگه بیا بریم فلانجا مثلا عروسیه. Just describing about an example. A man was living in his village and he thought that he possessed demons and demons take them and cast them to the desert or wilderness. اصلا هر چی میره دکتر و هر چی مثلا اینقدر رفته دکتر این ور اون ور میشه ملا این. And he's been in the doctor plenty times, many times, and there is no symptoms of any disease or illness, but he suddenly goes to the wilderness. He believes that some creatures and some supernatural creatures call him out sometimes. But there's no evidence of the Bible of that sort of thing because, you know, God wouldn't, being a just God, wouldn't allow that to happen. He wouldn't allow evil things outside of our control like that. کتاب مقدس همچی چیزی نیست، هیچ تعلیمی هم نیست و معتقده که میشه جورایی خدشه وارد کنه به عدالت خدا، اینکه یه موجود شری بیاد از بیرون کنترل تو رو به دست بگیره، تو اون وقت میتونی کارهاتو بندازی گردن اون و یه ذره اون بحث هم زیر سوال میره. Just thinking like in the Old Testament, you know about the flood that happened and God only 8 people were saved, and God wouldn't, if there was demons going around causing people to do evil things, and it wouldn't be fair of God if he then destroyed all the world, all of the people apart from 8 people, if it was down to demons, but it was down to man themselves doing evil things. خیلی چیزها میره زیر سوال. اگر زمان نوح خدا طوفان فرستاد و فقط 8 نفر رو کره زمین موندن، پس چرا اون همه آدمو کشت؟ چون دانشمندان میگن جمعیت زمان نوح اندازه الان بود حدوداً. پس اگر دیو هست، اگر شیطان هست، اگه یه چیزی از بیرون تو رو کنترل میکنه، اونا مستحق مرگ نبودن. عدالت خدا زیر سوال میره. چرا اون همه آدمو کشت؟ If we just, we'll come back to some of it, we'll have time for a question like that, but if we go to Isaiah 65, because there's another reason why the Bible may, you know, like in parables, the parables we can learn lots of. Isaiah 65, sorry, yeah. And
And I think one of the reasons why we might have language like like demons being in the Bible is to show that Israel themselves were not controlled by evil spirits, but they were allowing their minds to be filled with false teaching, and that's what was controlling them. Just like if you believed in a demon, it controls the person, which doesn't exist, but Israel were being controlled by the false teaching that were allowing them to و come in their بارها هم minds. تو عهد عتیق نوشته شده که کنترل در واقع دلیل عامل کارهای بنی اسرائیل، کارهای اشتباهی که میکردن خودشون بودن و هیچ وقت کتاب مقدس تو عهد عتیق هم ننداخته مثلا بت پرستی بنی اسرائیل رو تقصیر دیو یا تقصیر یه نیروی خارجی که اینو کنترل کرده. اینجوری اصلا مسئولیت سلب میشه. And if we read verses 2 to 4 of Isaiah 65, آیه 2 تا 4. and just try and think who this reminds you of, because it's a miracle that we've looked at. If you tell me which miracle it reminds you of. Isaiah 65 verse 2 to 4. بخونیم؟ تمام روز دستانم را دراز کردم به سوی قومی گردنکش یا گردنکش که در طریقای نادرست گام برمی‌دارند و تو همات خیش را پیروی می‌کنند. قومی که پیوسته پیش روی خشم مرا برانگیزند و در باغ‌ها قربانی گذرانده بر آجرها بخور می‌سوزانند، که در میان قبرها می‌نشینند و تمامی شب را در مغازه‌ها سپری می‌کنند، که گوشت خوک می‌خورند و خورش از گوشت مکروه در ظروفشان است. 2 to 4. Yeah, 2 to 4. So which man does that remind you of, where it says it's saying that Israel were provoking God, they weren't doing good, the people that provokes God, but they're like someone who's remains in the graves, lodged in the monuments, which eat swine's flesh and broth. And which man does that remind you of? این چه شخصی و one man. Man. Sorry. Well, this reminds us of the man in Mark chapter 5, who was a madman in Mark chapter 5. این میگه اینی که خوندیم یاد چی افتاد؟ این همون آدم دیوونه‌ای که تو مرقس خوندیم، مرقس باب 5 خوندیم، همین آدمه، داره از توهمات و دیوونگی، داره همون تشریح همون دیوونگی و جنونه در واقع. So God's saying that Israel, just like that madman, it says was possessed with demons. It's saying here Israel are like that madman, but what they fill their minds with, what controls them is the false teaching that they've allowed to come into their minds. So it's just, I think that's one of the reasons why we've got this sort of language, that it's reminding us that we've got to be careful that we don't allow the false teaching that isn't in the Bible to control our minds, to come into our minds. و چیزی که داره میگه اینه که همونطوری که اون آدم اونجوری بود، دیوونه بود، خدا داره میگه بنی اسرائیل هم اینه یه آدم خل و جنون و جنوندار و دیوونه داره این کارا رو میکنه. چرا؟ چون داره در طریق‌های نادرست گام برمی‌دارن و توهمات خیش را پیروی میکنن که این کارا رو میکنن. یعنی اون آدم بیمار تعلیم اشتباه بود و بنی اسرائیل هم درگیر تعلیم اشتباه بود و این بود که به اونجا رسید. Yeah. So I'll just finish and then I'll just say the summary of what I've tried to show. I mean, you might have to think about it, but this is the summary of what I've tried to show. چکیده حرف امشبشو بگه خیلی کوتاه بعد سوالاتون. So we looked at the Old Testament. There's only 4 occasions when demons are mentioned in the Old Testament. We looked at 2 of them. در عهد عتیق 4 جا کلمه دیو اومده که 2 تاشو بررسی کردیم. And what the Bible shows from those passages that demons refer to idols which don't exist. So demons don't exist. و چیزی که اونا برداشت میشه هر 4 تا موقعیت دیو همون بته. پس هیچ دیوی به عنوان موجود خارجی وجود نداشته تو عهد. And so in the New Testament it talks about people being possessed by a demon. In the occasion, most of the occasions it's
well, to do with Jesus, it's talking about people who had illnesses, who were ill. That's what it's talking about. و جایی هم که تو عهد جدید دیو استفاده شده در اغلب مواقع حرف از شفا دادن و عیسی مسیح تو کار بوده که اون هم نشون دهنده کسایی که دیو زده خطاب شدن حرف از داشتن یک مریضی بوده، یعنی باز هم یک موجود خارجی به تصویر کشیده نشه. So it's talking about people who had illnesses, and quite often it was people who were visibly doing things that probably made the people think, well, they must be possessed with something. That was the superstition of the day, but they weren't. They were just had illnesses, and Jesus was healing them. و این خرافات روز بوده، یعنی برجسته و خیلی مد به روز اون خرافه بوده، یعنی کسی که کارهای عجیب میکرده، خلبازی میکرده، سر داشته، جزام داشته، هرچی میگفتن اوه چی گرفته درونش، چی رفته توش، چی صاحبش شده، چه دیوی رفته درونه. خرافات اون زمان بوده و واسه همین بیماری ها هم اینجوری تشریح شده که الان میگم چیز زده. الان مثلا یه فکرایی میکنه مثلا آره اینا آره. So basically we're saying demons don't exist, they're not. But if we turn to what, before we have questions, but if we look at Isaiah 45, I think اشعیا 45 هم نگاه بکنیم قبل سوالا. پس جنبندی ما اینه که کلا چیزی به اسم دیو نه در عهد عتیق وجود خارجی داشته نه در عهد جدید. So if we read this, یه چشم بگید دیگه دعوا. Yeah, verse 7. And this is speaking about, hold on, we'll read. Sorry, verse 5 to 7 we can read. 5 to 7. Yeah. نوبت کی بود؟ اون پشت اگه کسی میخواد سعیدی. آیه 900 صفحه 935 آیه 5 تا 7. 5 تا 7. 5 تا 7. هستم و دیگری نیست. به جز من خدایی نیست. اگرچه مرا نمیشناسی تو را تجهیز خواهم کرد. تا از آن محل روی آفت و تا محل غروب آن بدانند که غیر از من کسی نیست. من یهوه هستم و دیگری نیست. حسن آسان میخونم. پدیدآورنده روشنایی و خالق تاریکی، موجد سعادت و آفریننده مصیبت، آری من یهوه تمام اینها را به جا می آورم. Yeah, so verse 7 says, so verse 7, I think it's helpful because it says God forms light, He creates darkness, He makes peace and creates evil. I, the Lord, do all these things. So God brings about evil things, or He brings about, when it says evil, it says He brings about, He might judge. So when Jesus comes back, He's going to judge the world for the wickedness that goes on. God's going to bring that about. So God, in that way, God creates evil. It's events which, it's not evil events in the sense of being wrong, but God brings these about. It's not demons that bring evil things about. خدا آیه 7 هم داره میگه دیگه، حالا آفریننده مصیبت، حالا همون جزا و بحث جزا و پاداشیه که در آخر بحث میکنیم، در آخر حالا اومدن پادشاهی خدا و در نتیجه کارهایی که کردیم، منظورش اینه. اما خودش داره روشن و واضح خدا میگه که همه چی موجبش منم، هیچ چیز دیگه ای باعث چیز دیگه ای نمیشه. یعنی اینکه بگید این دیو باعث این بیماری شده، نه، همش از سمت خود من میاد مستقیم. So God's in control. You see, another verse I find, if we turn to Amos chapter 3. آموس باب 3. پیدا کنید، زرنگا پیدا کنید. زرنگا پیدا کنید. آموس آخر عهد عتیقه تقریبا. نه 11. آموس باب 3. باب 3 1182. 1182. Chapter 3? Yeah, verse 6. Just verse 6, chapter 3. آیه 6.
تو نخونده بودی سری اول؟ آخه تو گفتی برسه من فکرم نخوندی گفتم بخون. تو خونده بودی؟ آره؟ صدا دارم خودت من خودم میخونم. آیا کرنا در شهر نواخته شود و مردم نه هراسند؟ آیا بلا بر شهر وارد آید و خداوند آن را به عمل نیاورده باشد؟ Yeah, so that's saying something similar to what we've looked at, that God shall evil be done in the city, and God hasn't done it. So we can't blame it on demons that don't exist. God is in control of everything. He is all powerful. He allows things to happen. Sometimes things might happen in our lives that we think are bad at the time, but be for our benefit in the long run. و این تکمیل کننده همون اشیا هست دیگه. در واقع میگه میشه یه اتفاقی یا بلایی بیفته، یه مریضی بیاد و خدا باعثش نباشه. همه چی تو کنترله. حتی چیزهایی که به ظاهر در ابتدا براتون بده در بلند مدت به نفعتون. See, the obvious thing, I mean, there's an obvious example which we can use, which is for everybody here, apart from us two. You've all come from a different country, and you're in difficult circumstances. But like Mason, I know Mason said on the video we did that there's been blessings out of that because you've come to know the truth and you've met different people, met. و یه مثالش خود ماهاییم که الان پشت دور این میز نشستیم. کسایی که سختی که کشیدیم از کشورتون اومدیم، از کشورمون اومدیم و به هر حال هر چی که پشت سرمون گذاشت اومدیم در ظاهر اتفاق تلخیه، ولی خب فوایدی برامون داشته و حد کمترینش اینه که الان دور این میزیم و این برکته که جمع شدیم. Yeah, and there's what, like, if we look at Job, if we go to Job chapter, because Job was someone who suffered, and we might say surely Job had demons doing things wrong in his life, but obviously he didn't. It was God who was. مثال خیلی خوبی هم که میشه زد ایوب دیگه، با اون اتفاقاتی که براش افتاد که حالا ما ایرانی‌ها تا حدودی باهاش آشنا هستیم دیگه. چپتر Yeah, I'm lost my passage on it. Job. صبر ایوب آهنگ جوادی اسراری هم هست دیگه. گوش بدید خیلی آموزنده است. I had them all before. Sorry, Job chapter 2 and verse 3. So Job was a man, and we know about Job, who suffered a lot. Yeah. 624 باب 2. But we say, who caused the evil things or the bad things to happen to Job? And it could, if we believed in demons, we probably could easily say. And then Job 2 verse 3. باب 2 آیه 3 صفحه 624. آنگاه خداوند به شیطان گفت آیا خادم من ایوب را ملاحظه کردی؟ کسی مانند او بر زمین نیست، مردی بی‌عیب و صالح که از خدا می‌ترسد و از بدی اجتناب می‌کند. او همچنان کاملیت خود را حفظ کرده است، هرچند مرا بر ضد او برانگیختی تا او را بی سبب ضرر رساند. Actually, that could be the wrong verse. نه یه دقیقه وایسا احتمالاً آیه Is that Job 2 verse? No, sorry. These are my notes here. Oh, try Job 19 verse 20. Quick level up. ایوب 19. I'm getting on to Satan here. That's it. Sorry, it's Job 19 verse 21. Verse 21, yeah, and this is Job praying to God. این دعای ایوب به خداست دیگه. 643 بالا آیه 21. Job, yeah, 19 verse 21. فهم تموم شد.
بر من ترحم کنید Who's بر من reading? ترحم کنید ای دوستان من زیرا که دست خدا مرا زده است. So what that verse is saying, that Job is praying to God, and no, he's saying to his friends that the hand of God hath touched me. So he knows that his illness has been brought about by God. It's not brought about by, I've just used that as an example. It's not brought about by living beings called demons running about. It's all from God. And there's a number of passages throughout Job where God, Job 42, we'll just finish with that. Job 42. و اینجا هم ایوب داشت با اطرافیانش حرف زد دیگه و میگفت به من ترحم کنید و خودش داره میگه خدا دست من رو زده، دست خدا من رو زده. یعنی هر چی که اومد سرم، بچه‌ها مردن، مریض شدن، فعلا همش از سمت خدا اومد. جو 42 verse 11. ایوب 42 آیه 11. تمامی برادران و خواهران و همه آشنایان قدیمشان ز او آمده در خانه‌اش با او نان خوردند. ایشان به سبب تمامی مصیبتی که خداوند بر وی نازل کرده بود با او همدردی کرد و تسلیش دادند و هر یک سکین و یک خبر برای او بخشیدند. Yes, so there again it says exactly what we read in Isaiah 45, that says that the evil that the Lord God had brought upon him, it was God who brought. So there's not, these things that happen in our lives that if we follow God faithfully, they're there for a reason, but we don't have to worry about demons or, the literal devil causing us to sin. We don't, or demons running about or possessing us. It's to do, things that we do wrong come from our own selves, from our own sinful desires, and that's what we have to fight against. و نگرانی نداره. اگر قبول کنیم که همه چی از خدا میاد، چیزی که ما باید براش بجنگیم در علیهش دیو و شیطان و اینا نیست، خودمونیم. به نفس خودمون باید غلبه کنیم و با خودمونه که بجنگیم. اگه قبول کنیم که همه چی از سمت خدا میاد، دیگه ترس نداره. هر اتفاقی میخواد بیفته. I've got two examples of, some people say, I read of something where somebody living in a foreign country somewhere, I don't know where, but they were convinced there were demons because they could see trees rustling, and all it was, it's the wind blowing. It's the wind blowing, nothing else. But people can say, oh, that's demons, or they could say it that way when it's not. There's some explanation for it. و یه بنده خدایی رو میشناخته که حالا یادش نیست کجا بوده، معتقد بودن توی محله‌ای که درخت دیو زده وجود داره و یه درختی هست که شبا تکون میخوره، این صحبت‌ها و هیچ دلیلی به جز باد پشتش نبوده در واقع و این توهم بود. It's superstition. I've got another example. My dad, he doesn't go to church, but when my mum died, he had a statue up on the table and with a flower or something there, and he kept saying, oh look, it's moving, it's and he knows we don't believe that, but he said, oh, something's causing it to move, it must be the spirit of my mum or something, but it was the wind, the window was open. و میگه وقتی که پدر خودش کلیسا نمیره، معتقد نیست، و میگه زمانی که مادرم مرد، یادم بابام آدم خرافی بود و میگفتش که یه روزی بود که میگفت نگاه کن گلدون رو میز یه مجسمه بودی که گل توش بوده، میگه داره راه میره و این روح مامانته که داره اینو تکون میده، در حالی که پنجره باز بود و فقط باد میزد. So I'm saying it's like superstition. Our mind can play tricks. If we're on our own in the house, sometimes we get worried about all sorts of things, like the wind rattling, and it's to do with, I believe firmly it's to do with superstition. و خرافات نتیجهش ترس دیم. میگه اگر به این چیزا اعتقاد داشته باشیم، یک چیز هم تو خونه تکون بخوره، میگه آها بگیم وای روح اومد. So that was it. We won't look at Satan. Next week I'll get someone else, because the devil and Satan can go together, but we haven't got time. و شیطان هم ما بررسی نکردیم، فقط دیو رو بررسی کردیم و شیطان و ابلیس میمونه هفته بعد، چون دیگه زمان نداریم. هرچند اغلب گذروندین این مبحث رو، اما باز طبق کتاب داریم پیش. Obviously, any questions you can do now or next week if you have a think about what we've done. And
ask the person. راجع به next این week. هفته هم سوال Or- بعد چیزی یادتون اومد بین الان تا هفته بعد از دبیر و معلم جلسه بعد میگم میپرسیم. آقاشون دارن بپرسم ازش دوست داری ببینیم. Is your father alive? He's still alive. Yeah. He has been to the. He's been here, but he's been before, but he's never joined. قبلا اومده یک دو بار حالا زندهش اومده سر زده ولی هیچ وقت ملحق نشد به این تعالیم و گروه. God keeps him safe. God bless him. Well, he knows lots of Christadelphians, so he would hope he would come more. سوال question نداریم. Can we close with prayer? Yeah, yeah. So no questions. فقط یه نفر کلا مریض بوده این مریضی رو داشته؟ کی؟ همون جزاما تو زمان نه تو جلیل تو بالای اسرائیل پر بوده. هر کی هر چیش بوده میگفتن دیوه. یه خرافات عجیب غریبی داشتن. Thank you. Okay. So I'll just offer a prayer. shall I? دعا کن تمام شده. Lord God in heaven, ای پدر آسمانی ما we come to praise you and to thank you for the things which we have in our lives. عبادت میکنیم تو رو و شکرگزارتیم بابت هر چیزی که تو زندگی داریم. We thank you at this time for the Bible, شکرگزارتیم الان همکنون بابت کتاب مقدس where we can come to a knowledge of what is true as opposed to what is false. که میتونیم به این دانش و آگاهی برسیم که چی درسته چی غلط. And we can see that you are in control of all things. و داریم میبینیم که تویی که همه چیز رو کنترل میکنی. And nothing happens without your knowledge. و هیچ چیزی به جز بدون آگاهی تو روی کره زمین اتفاق And we know that you care for all of those who trust in you. و میدونیم که هر کسی که به تو اعتماد کنه تو حفظش می‌کنی. So please continue to guide and guard us in all of the difficulties in our lives. لطفاً ادامه بده به هدایت و راهنمایی کردن ما تو همه سختیامون. And please bring your kingdom soon when Jesus will return to set up thy wonderful kingdom. و لطفاً زودتر پادشاهیت رو برسون و پسرت رو برگردون تا تأسیسش. When sin and death will ultimately be removed. زمانی که نهایتاً گناه و مرگ از بین میره. So we offer our thanks through thy Son, the Lord Jesus Christ. دعامون رو در نام پسرت عیسی مسیح ازت می‌خوام. Amen. آمین. یه سری هم نکته بود می‌خواستم بگم دیگه خیلی خستم بعدا میگم چون یه 10 دقیقه‌ای بعد حرف بزنم. یه ذره دعوا کنیم. بعدا جمع میشه نه یه سری چند تا نکته سال بعد نوشتم ولی بعد جمع بندیش کنم. الان بگو الان از استرس تا هفته آینده نه استرس داره چند تا چیزایی که من دائم هر چند ماه یه بار گوشتر میکنم. مثلا ادب رو تو ماشین رعایت کن. از راننده نخواید جای پیادتون کنه. هیچ کسی به اجبار تو جلسه یک شنبه نشینه. خواهش میکنم ازتون. اگر کسی آقا خیلی خودمونی دارم میگم اگر کسی نگران نامه ساپور هر چیزی هست من حل میکنم 100 نفر رو براتون میارم دادگاه نشینید اون بر اینستاگرامتون نگاه کن زشته پرچم خودمون رو داریم میبریم پایین این نکته ها زیاد هست بعدا مفصل راجع بهش حرف میزنم من هر چی میگم فقط به خاطر اینکه خودمون بریم بالا اینا حالا تکراریه خیلی ها که قدیمی ترن زیاد هم من شنیدم ولی خیلی بده که چون اینا بالاخره پخشن بین ماها نه اینکه به عنوان مراقب نگاه کنن یارو چشش میخوره بعد اینا انقدر خب به هر حال دعاشون میرن تو حس و فلان و اینا یه صدای هدفون هم زیاد باشه در بیاد اصلا اجباری نیست حالت بده دستشویی مجبوری اون روز زیاد بری نمیدونم هرچی اون یه راهروی کوچیک داریم در ورودی میتونی بشین اونجا اینستاگرامت هم چک کنی صدا هم میاد اگر کسی بعدا من گفت تو اون تو نبودی اون پشت بودی نامه نمیدم من اینجا درش پلم اگه مشکلته به خود زشته یه ذره رعایت کنید یه ذره به حرفم احترام بذارید بعضی وقتا من میام پایین میگم چرا گوشزد نمی‌کنی میگه من بگم میگه تو چی کاره الان تو کلاس خاص با بچه‌ها داشتم گفتم آقا هر کی قدیمی تره نوکرتره اینو بدونید از خودشون که دیگه یارو پیرمرد داره به ما سرویس میده
دیگه ما که اونا گنده تر نیستیم که به احترام اون پیرمرد به حرف هم گوش بدید، یه ذره فروتن هم باشید. یکی میاد میگه داداش مثلا موبایل تو فلان کن، نگو تو چی کاره ای، به خاطر خودمون داره میگه، والا نه به کسی حقوق میدن اینجا نه جایزه. یه ذره رعایت کنید، یه ذره تو لیفتا حواستون باشه از کسی نخواد برسید. اینا نگاه نکن. یه موقع جوون هست خودتون تشخیص میدید درایور راننده مسلطیه بشه، اشکال نداره. من نمیگم اصلا آقا اینا دارن لطف میکنن، آقا من دو کوچه اون برتر. یه کسایی هستن یعنی اینجا بگی منو اینجا پیاده کن 2 روز دیگه برمیگرده خونه. گم میشن آقا، به خدا گم میشن. نه موبایل دارن نه مپ بلدن استفاده کنن. یه ذره مراعاتشون رو کنید. و اینکه چند تا نکته دیگه بود حالا یادم میاد یه سرش هم کرونا چی میشه؟ کرونا لیوان یه بار مصرف سفارش دادن از یک شنبه بعد، حالا کسایی که شراب میخورن تک تک میدن به هر کسی که میخوان بخورن. کرونا هم که فعلا همه کشورها درگیرشن، ظاهرا انگلیس هم خیلی شوخی گرفته و یه مجله تو ایندیپندنت دیشب داشتم میخوندم نوشته بود اگر ریشه بندازه تو انگلیس 500,000 نفر میمیرن حداقل، چون اینا استاد رعایت نکردن بهداشت، یعنی سوپر کثیفن انگلیس. جلوشون هم میگم میخندی دوربین ضبط جلوشون میگم ربطی هم با آدم مذهبی و غیر مذهبی و اینا دکتر تحصیل کرده نداره. اینا تو فرهنگشون میرن یه فلاش دستشویی رو نمیزنن، فرهنگشون جا افتاده. از دستشویی میان دست نشسته میان میشینن غذا میخورن. من دارم تو رستوران کار میکنم، یارو داره بچه‌شو میبره توالت، بهش نمیگه به سر سیفونو بزن، با باباش میره سیفون نزده میاد بیرون. تو میخوای اون چی بشه؟ کسایی که باشگاه میرن میدونن من اینجا چیا میگم. اینا خودتون جدی بگیرید. خدا رو شکر تمهیداتشو دارن، دارو دارن، 111 زنگ میزنن. امروز از NHS به من یه نامه اومده، ایمیل اومده، پیام نوشته که اگر سرفه داری و اینا بلند نشی بیای وقت اپایمنت بگیری، فقط زنگ بزن 111 برای سرماخوردگی اینا کسی نره NHS. خودتون جدی بگید آقا. دست ندید یه مدت. خونه‌تون رو خیلی مواظب باشید. هممون داریم تو خونه شهر زندگی می‌کنیم، مواظب باشید. معلوم نیست طرف کجا میره میاد. با اسپری بزنید، با ندارید بگید من براتون سرکه غلیظ بیارم اگه پیدا نمی‌کنید. هر چی پیدا نمی‌کنید ژل شستشو دائم به دستتون بدید. مراقب باشید تا از اینجا بره بیرون. فکر کنم تا یه ماه دیگه هوا خوب شه کنترل میشه. چون اینم به نوعی من خودم معتقدم که بازی خود کشور است. آره؟ الان بابای من الان بردم بیمارستان، حالش خیلی بده. خب دعا کنیم برای برن. کرونا گرفته آوازه؟ رفته تست بده. میگن 4 تا کیس کرونا پیدا شده تو منچستر. آره تو منچستر الان زیاد شده در واقع و الان هم شما هم که انزلیورش خیلی اذیت شدن بنده خدا. اونجا هم رطوبت بالاتره. انزلی آلوده آره همه کشور رو داشتن که بپتاش نه اونم پنبه بنفشه بود. و یه مدت تو این مدت که تا الان فعلا اینجوریه خواهشاً بچه بغل نکنید. بابا ادنام بچه بغل نکنید خواهشاً، چون نمیخوام الان والا هر جای دنیا داره کرونا میره میگن ایرانیا بردن. از این خبرا نیست. پسر رفته نیوزیلند میگن اولی پسر ویدیو گرفتیم من اومدم اینجا 100 تا بوده، چرا میندازید گردن من؟ حالا فعلا داره مدیا و سوشال مدیا دارن ایرانو خراب میکنن و میگن شهرها تو 2 هفته آلوده همش از طریق ایران وارد شده. خیلی جالبه ولی اینجوری نیست. شما مراعات کنید که اینجا بعداً نگن کسی سرفه داره مریضه نمیدونم احساس میکنه نیاد نگران غیبت و این چیزا نباشید. من فرم حضور غیاب میدوزم 10 تا براتون حضور میزنم. اینا هیچی نیست. برای دل خودتون بیاید احترام بذارید. کسی که لیفت میده سعی کنید زیاد جابجا نکنید. اینا رو به من میگن. یک شنبه هم یه ذره رعایت کنید. کلاس فصل بعدی هم شروع شد بهتون میگم. چقدر طول می‌کشه تا شروع؟ فکر کنم 2 هفته دیگه شروع شه. 1 هفته دیگه یا 2 هفته دیگه. قصد. تقریبا تمومه دیگه. فکر کنم همه موارد گفته شده. آره دیگه فکر کنم تقریبا همه رو گفتم. یه رو شد Sorry, just reveal some things about it. Keep your phone silent. Yeah, do not shake hands as much as you can these days. Sometimes. Do not hug the babies. Alright, just yeah, do not ask a driver to drop you off somewhere else. Just keep quiet while they're driving and some. so
basically. کسایی که غسل نکردن مشکلی نداره. میدونی چرا میگن نکنی تو روز نون و شراب؟